10 ضربه تخریبگر، قدرتمند و حتی میشه گفت مرگبار کیوکوشین کاراته رو در این ویدیو میخوایم با هم بررسی کنیم. این ویدیو بسیار جذاب و مفیده. حتی اگر کیوکوشین کار میکنید تا آخر این ویدیو با من همراه باشید چون براتون بسیار مفید خواهد بود. خب خیلی سریع میریم سراغ ضربه ها. از ضربه های دست شروع میکنیم تا برسیم به ضربه های پا. کیوکوشین ضربه‌های مرگبار زیادی داره. ما 10 تا از ضربه‌هاش رو گلچین کردیم که در این ویدیو شما رو با این ضربه‌ها آشنا می‌کنیم. اگر این ویدیو براتون جذاب و مفید بود که خواستید در مورد ضربه‌های بیشتری براتون ویدیو بسازم، توی قسمت نظرها برام بنویسید تا براتون ویدیو جدیدی بسازم و ضربه‌های بیشتری رو بهتون معرفی کنم. خب میریم سراغ ضربه اول. ضربه اوریشی سوکی، ضربه مشتی که از بالا به پایین وارد میشه. توی حالا رشته‌های دیگه هم بهش اوورهند میگن. ولی خب توی کیوکوشین یه خورده متفاوت اجرا میشه. این ضربه رو فقط با این دوتا سیکن اصلی وارد میکنیم و کامل ضربه رو با تمام بدن میشونیم توی بدن. حالا اگر توی خود مسابقات کیوکوشین باشه که ضربه دست به سر توی مسابقاتش خطاست، شما باید این ضربه رو به قسمت جناق بزنید یا قسمت ترقوه رو هم باهاش میتونید بزنید. نقاط حساس زیادی هست برای این ضربه. ببینید از بالا ضربه میشینه. میتونه جناق رو خورد کنه. اگر به ترقوه بزنید میتونه ترقوه رو خورد کنه. اگر به شبکه بازویی مثلا بخوره کل دست رو فلج میکنه. اما خب این ضربه اگر به قسمت جناق بخوره، جناق رو خورد کنه، میتونه باعث مرگ هم بشه. اگر ضربه رو به دنده چهارم بزنید، میتونه باعث ایست قلبی بشه. به این حالت یه خورده تو زاویه وایسا بزنیم توی دنده چهارم. کل نیروی بدن میاد روی یک محیط کوچیک وارد میشه و ما توی کیوکوشین سیکن هام رو هم تقویت میکنیم که تخریب خیلی زیادی ایجاد میکنه این ضربه. حالا اگر توی مسابقات آزاد شرکت کنیم که بخوایم این ضربه رو بزنیم، میتونیم به قسمت فک، به قسمت بینی و قسمت‌های مختلف سر و صورت این ضربه رو وارد کنیم که اگر به قسمت سر و صورت بخوره بسیار بسیار تخریبگره. اگر مثلا به قسمت فک بخوره میتونه باعث بیهوشی بشه، باعث خورد شدن فک بشه و حتی به کما رفتن فرد بشه. که حالا تخریب این ضربه‌ها بستگی هم به شخصی که اجرا میکنه این ضربه رو داره که چقدر مهارت و قدرت داره و هم این که اون شخصی که ضربه رو میخوره چقدر آمادگی داره و چقدر در مقابل ضربه مقاومه. خب این ضربه رو شما توی زاویه‌های مختلف به قسمت‌های مختلف میتونید بزنید. اگر در بعد دفاع شخصی باشه و بخوایم از این ضربه توی شرایط خیلی اضطراری استفاده کنیم، میتونیم برای ضربه به قسمت‌های مختلف گردن هم ازش استفاده کنیم که اگر از روبرو بخوره دو طرف مجرای تنفسی رو با هم میچسبونه و باعث مرگ میشه و اگر از طرفین بخوره باعث بیهوشی میتونه بشه و حتی اگر قدرت ضربه بالا باشه باعث شکسته شدن گردن هم میتونه بشه. میریم سراغ ضربه دوم، ضربه سیکن مواشی. ضربه‌ای که از بغل با مشت وارد میشه، به این حالت که ما هم این ضربه رو میتونیم به این شکل بزنیم و هم کف دستمون رو به سمت بیرون بچرخونیم و فقط با 2 تا سیکن ضربه رو وارد کنیم. از این ضربه هم توی زاویه شما میتونید برای باز شکستن جناق استفاده کنید. اگر با جابجایی اجراش بکنید بیاید توی زاویه با حریفتون، میتونید برای زدن عصب‌های بازو استفاده بکنید که کلاً دست رو فلج میکنه. به این شکل اگر ضربه رو درست بشونید توی نقطه‌ای که گفتم، جایی که مثلا سرشونه به بازو متصل میشه، یه برآمدگی سرشونه داره که وقتی اون تموم میشه و وارد فاز بازو میشیم اینجا رو بزنید میتونه دست رو مثلا فلج کنه. اگر به قسمت جناق بزنید میتونه جناق رو خرد بکنه. اگر به روی دنده ابتدای دنده چهارم بزنیم که میتونه باعث ایست قلبی بشه. حالا این ضربه رو اگر ما توی زاویه دنده‌ها بزنیم، جایی که دنده‌ها هلال میشن، میتونه دنده رو هم خرد بکنه. به این شکل حتی وقتی که حریفمون گارد هم داره با یه کمی جابجایی میتونیم از اینجا دنده‌هاش رو بزنیم که حالا هم درد خیلی زیادی داره، هم ممکنه دنده‌اش رو خورد کنه، هم اگر به سمت راست بدن مهاجم ضربه بزنید 4 انگشت زیر سینه سمت راستش، 3 انگشت زیر سینه سمت راستش به این حالت، یا حتی از پشت هم بزنید به کبدش فشار میاد که خیلی دردآوره.
اما حالت بسیار تخریبگر این ضربه زمانی هست که شما 4 انگشت زیر سینه سمت چپ مهاجم رو بزنید. این قسمت تا حال هست که اگر این ضربه رو دقیق بشونید توی این نقطه، دست مثلا حریفتون رو باز کنید و یک لحظه این ضربه رو بزنید، میتونه باعث آسیب رسیدن به تاحال بشه و تاحال ممکنه که خونریزی کنه و حتی تا چند روز اون شخصی که ضربه خورده مطلع نشه، اما بعد از چند روز باعث مرگ اون شخص بشه. خب دنده‌های آزاد رو اگر مثلا با ضربه سیکن مواشی بزنید، سیکن‌ها تخریب زیادی ایجاد میکنن، دنده رو خیلی توی اجزای داخلی بدن فرو میبرن و بسیار بسیار دردناک. پس گفتم ضربه به قسمت تاحال با این حالت میتونه حتی باعث مرگ هم بشه. حالا اگر توی مسابقات آزاد باشه که تمام نقاط سر رو میتونیم بزنیم، مثلا قسمت گیجگاهی رو شما با این ضربه بزنید میتونه باعث مرگ بشه. فک رو بزنید میتونه باعث خورد شدنش، باعث بیهوش شدنش و حتی باعث به کما رفتن اون شخص بشه. اگر روی گردن بزنیم، بغل گردن، میتونه باعث بیهوشی بشه یا حتی خورد شدن گردن. میریم سراغ ضربه سوم. ضربه ناکایوبی ایپونکن. ضربه مشتی که بند انگشت میانیمون، این بند انگشت تو حالت مشتمون یه خورده میاد بیرون. ببینید وقتی میخوایم دستمون رو مشت کنیم، این انگشت رو یکم میذاریم بیرون و بعد با 3 انگشت دیگه بهش فشار میاریم و قفلش میکنیم. انگشت شست هم میاد کنارش. حالا این ضربه رو ما میتونیم تو حالت مشت مستقیم بزنیم، تو حالت شیتا میتونیم بزنیم، تو حالت سیکن مواشی هم میتونیم بزنیم. بسیار بسیار ضربه تخریبگریه. این ضربه رو اگر تمرین بکنید که بتونید عالی اجراش بکنید، انگشتتون تقویت شده باشه، به قسمت جناق بزنید، میتونه جناق رو خورد بکنه. این قسمت اصلا مقاومت خاصی نداره. اگر به قسمت تاحال که بهتون گفتم ضربه بزنید، زیر سینه سمت چپ مهاجم میتونه باعث پاره شدن تاحال بشه که گفتم میتونه حتی بعد از چند روز خونریزی داخلی مهاجم یا حالا حریف بمیره و بسیار ضربه به این نقطه خطرناک. خب ضربه با این حالت مشت به 3 الی 4 انگشت زیر سینه سمت راست مهاجم که کبد هست میتونه حال مهاجم رو خیلی خراب بکنه. ضربه با این حالت مشت به روی زاویه دنده‌ها، جایی که هلال میشن، میتونه باعث خورد شدن دنده ها بشه به این حالت. خب این ضربه رو به نقاط حساس دیگه هم میتونید بزنید. من به صورت خلاصه چند تا از نقاط حساسی رو میگم که ضربه بهشون تخریب خیلی زیادی ایجاد میکنه. حالا اگر توی یک مبارزه آزاد باشیم که ضربه دست به سر آزاد باشه، این ضربه میتونه خیلی کاربردی باشه. این ضربه رو با قسمت گیجگاهی بزنید، شوک خیلی عمیقی رو به مغز وارد میکنه که باعث طوفان عصبی شدیدی میشه و حریف رو به خوبی از کار میندازه. این ضربه به گوش میتونه تخریب خیلی زیادی ایجاد بکنه، کلاً حریف رو از کار بندازه. اگر توی بعد دفاع شخصی باشه که اگر به سیبک بزنید، اگر به قسمت جلوی گردن بزنید، میتونه باعث مرگ بشه، چون دو طرف مجرای تنفسی به هم میچسبه. اگر بغل گردن رو بزنید که حتی اگر با نصف نیروتون ضربه رو بزنید، باعث بیهوشی میشه. اگر ضربه رو با قدرت اجرا بکنید که امکان مرگ هم وجود داره. و حالا یک سری نقاط دیگه هم هستن که با مثلا پشت گردن که دیگه میتونه خیلی تخریب زیادی ایجاد بکنه توی دفاع شخصی. پس ضربه سوممون شد ناکایوبی ایپونکن. خب توی حالت‌های مختلف میتونید ازش استفاده کنید. ضربه چهارممون باز ضربه دست، ضربه شیتاسوکی. توی حالت‌های مختلفی اجرا میشه، مستقیم، توی زاویه اجرا میشه. من الان میخوام به یک حالتش بپردازم، ضربه‌ای که به کبد وارد میشه که حالا اصطلاحاً بهش لیور شات هم میگن. ضربه با دست چپ ما به قسمت راست بدن حریف وارد میشه، همونطور که گفتم 3 الی 4 انگشت زیر سینه‌ش. به این حالت ضربه‌ها توی کیوکوشین با سیکن وارد میشن بیشترشون. این ضربه رو اگر دقیق و درست با سیکن وارد کنید، مثل دکمه خاموشی حریف میمونه یا حالا مهاجم. این ضربه رو شما برای زیر فک هم میتونید استفاده کنید. حالا اگر مبارزه آزاد باشه که بسیار تخریبگره، که توی رشته‌های دیگه هم بهش آپرکات گفته میشه. خب میریم سراغ ضربه پنجم. ضربه مای هیجی. ضربه آرنج رو به جلو. خب این ضربه بسیار بسیار تخریبگره. حالا اسم‌های مختلفی توی سبک‌های مختلف داره. ما توی کیوکوشین از این ضربه بیشتر برای قسمت جناق استفاده می‌کنیم، به صورت نیزه‌ای به این حالت، که حالا با نفوذ هم اجرا میشه.
این ضربه رو شما اگر به قسمت جناق بزنید، به درستی بزنید، بی برو برگرد جناق رو خرد میکنه. اگر به شبکه‌های بازویی بزنید، باعث فلج شدن دست میشه. حالا اگر مبارزه آزاد باشه برای صورت بزنید که فک رو میتونه خرد کنه، باعث بیهوشی میتونه بشه. اگر به ابتدای دنده چهارم بزنید میتونه حتی باعث ایست قلبی و مرگ بشه. قسمت ترقوه رو اگر باهاش بزنید میتونه ترقوه رو خرد کنه، ولی دقت بالایی میخواد. خب برای قسمت ترقوه بهتره از مواشیهیجی استفاده کنید که حالا ضربه بعدی مونه و بهتون نشونش میدم. این ضربه اگر توی مبارزه آزاد باشه که گفتم میتونیم سر و صورت هم باهاش بزنیم، بسیار تخریبگره، 100% حریف رو از کار میندازه و بسیار ضربه تخریبگری. اگر بخواید فقط طرف رو از کار بندازید توی قسمت آبگاه، جایی که جناق سینه تموم میشه، گودی سینه 2 انگشت پایین‌تر، اون رو باید با یه خورده نفوذ و نشست اجرا کن. به این حالت این ضربه رو اگر اجرا کنید میتونه کامل حریف رو از کار بندازه. اگر توی بود دفاع شخصی باشه که دیگه حالا علاوه بر نقاط مختلف سر و صورت، هر جای دیگه بدن رو بتونیم بزنیم و خطایی نباشه، چون برای حفظ جونمونه. اگر به جلوی گردن بخوره باز میتونه باعث مرگ بشه. اگر از بغل بخوره میتونه باعث حتی شکستگی گردن بشه. دیگه بیهوش شدن که مرحله یکشه. دیگه تا مرگ میتونه پیش بره. برای قسمت‌های دیگه بدن هم حالا بستگی به اون شرایطی که داره، اگر بخوایم اجرا بکنیم باز میتونه خیلی تخریب‌گر باشه. مثلا اگر شما از پشت مهاجم با دوستتون درگیری می‌خواید از پشت بیاید به ضربه بزنید، اگر این ضربه رو بزنید به پشت گردنش، سریعا باعث مرگش میشه، باعث قطع نخاع شدنش میشه. اگر به قسمت مخچه پشت سر بزنید میتونه باعث مرگ بشه، باعث ضربه مغزی شدنش بشه. بسیار تخریب‌گر. میریم سراغ ضربه ششم، مواشی. خب این ضربه بسیار تخریبگره، توی حالتهای مختلفی اجرا میشه. مثلا حالتی که به صورت ساده میاد در همون راستای سرشونه، همون حالتی که یه خورده از بالا به پایین وارد میشه، یه حالتی هم که از پایین به بالا وارد میشه توی مسیرش. این ضربه با نیزه آرنج وارد میشه. بسیار بسیار تخریبگره. بسیار بسیار میتونه آسیب بزنه. ترقوه رو اگر باهاش بزنید میتونه باعث شکسته شدنش بشه. اگر بازو رو بزنید میتونه باعث فلج شدن دست بشه. اگر توی زاویه باشید دارید با حریفتون مبارزه میکنید، اومدم توی زاویه از اینجا بشینم توی جناق، میتونه جناق رو خورد کنه. اگر ابتدای دنده چهارم رو بزنم میتونه باعث حتی مرگ بشه. همون جناق هم اگر خورد بشه احتمال مرگ هست. اگر مبارزه آزاد باشه که دیگه میتونیم توی صورت بزنیم که میتونه فک رو خورد کنه، دندونا رو خورد کنه، باعث بیهوشی بشه و حتی باعث مرگ بشه، به خصوص اگر توی قسمت گیجگاهی بخوره که شوک عمیق‌تری به مغز بده، باعث کوفتگی مغز بشه، باعث ضربه مغزی شدن حالا حریف یا مهاجم بشه. خب توی بود دفاع شخصی هم که میتونیم از این ضربه‌ها استفاده کنیم، علاوه بر اون میتونیم به قسمت‌های حساس‌تر هم استفاده کنیم. باز بستگی داره که ما با مهاجم توی چه حالتی باشیم. برای هر جای بدنش میتونیم استفاده کنیم. این ضربه اگر به گردن وارد بشه، چون خیلی سنگینه، میتونه راحت گردن رو خورد بکنه. اگر گردن خورد نشه قطعاً حریف یا مهاجم رو از کار میندازه. حالا توی بعضی از رشته‌ها ضربه به گردن هم آزاده، توی بعضی‌ها نیست. حالا من دارم در مورد دفاع شخصی میگم. به این حالت اگر بزنید میتونه باعث خورد شدن یا بیهوشی بشه. اگر مستقیم هم بخوره میتونه باعث مرگ بشه. ضربه هفتممون ضربه یوکو کاکتوگری هست. ضربه یوکوگری که با ته پا وارد میشه. با قسمت ته پا. این ضربه رو بذار اجراش کن. ببینید این ضربه رو اگر توی قسمت جناق بزنید میتونه جناق رو خرد کنه. اگر توی قسمت آبگاه بزنید میتونه طرف رو از کار بندازه کاملا. اگر توی گردن بخوره میتونه باعث مرگ بشه و اگر توی صورت بخوره احتمال برگشت سر و خرد شدن گردن هم حتی هست. احتمال قطع نخاع شدن هست. ولی خب اکثر رزمیکارها یا نمیذارن این ضربه بخوره به سرشون یا اینکه سر و گردنشون رو تقویت کردن. بیشتر توی آدمای عادی ممکنه که اگر این ضربه رو بخورن اینقدر سرشون سری بره عقب که باعث خورد شدن گردنشون میشه. اما خب ضربه یوکو کاکتوگری اگر به قسمت گردن بخوره، چون با ته پایه بدون شک میتونه باعث مرگ بشه. اگر به قسمت جلوی صورت هم بخوره میتونه کاملا مهاجم رو یا حریف رو از کار بندازه. این ضربه رو فقط باید با ته پا وارد کنید برای اوج تخریبش تا نیروی کل ضربه روی یک محیط کوچیک وارد بشه. با این قسمت ببینید باید پنجه‌تون رو بدید داخل یه خورده که ته پاتون بشینه توی بدن حریف یا حالا مهاجم. خب میریم سراغ ضربه بعدی.
سوتو کاکتو گری یا اوچی کاکتو گری. اگر پا از داخل بیاد میشه اوچی، اگر از بیرون بیاد شه سوتو. خب رضا اجرا کن. به این حالت پا از بغل، حالا یا از داخل یا از بیرون، میاد بالا به صورت دورانی و از بالا با ته پا ضربه رو وارد میکنیم. این ضربه میتونه گارد حریف رو دور بزنه و ضربه با قسمت ته پا وارد میشه، نیروی زیادی داره. این ضربه وقتی بخوره به سر و صورت بسیار تخریبگره، میتونه شوت خیلی عمیقی وارد کنه، آسیب خیلی زیادی بزنه. به راحتی میتونه باعث بیهوش شدن حریف یا مهاجم بشه. اگر ضربه به درستی اصابت کنه، به درستی اجراش بکنید. اگر مهارتتون توی اجراش بالا باشه و اجرا بکنید، حتی احتمال شکسته شدن گردن به خاطر رفتن عقب سر هم هست. یا اگر مثلا ضربه از بالا بخوره وقتی که حالا حریف داره میاد پایین بگیره یا تکنیکی بزنه بخوره توی سقف سرش، میتونه باعث ضربه مغزی شدن هم بشه. حتی همین که ضربتون از جلو هم بخوره به سر، ممکنه که این اتفاق بیفته. بیشتر برای افراد معمولی ممکنه این اتفاق بیفته وقتی این ضربه رو میخورن، چون رزمیکارها خودشون رو تقویت میکنن، هوشیاریشون به نسبت افراد معمولی بالاتر، گردنشون تقویت شده است، احتمال این آسیب براشون کمتر. این ضربه رو شما برای ترقوه هم میتونید استفاده کنید و از بالا این ضربه رو بزنید توی ترقوه تا خورد بشه و حریف رو از کار باهاش بندازید. خب در اصل 2 تا ضربه بود دیگه، ولی خب حالتشون شبیه هم بود. با هم دیگه بهتون گفتم. میریم سراغ ضربه نهم. بازم اینجا 2 تا ضربه است. ضربه اوشیرو کاکتوگری یا ضربه اوشیرو موواشی کاکتوگری. هر دو تاشون با ته پا وارد میشن. چرا ته پا؟ چون هم قسمتی از پاست که محکمه، همین که تمام نیروی ما روی یک محیط کوچیکتری وارد میشه و تخریب زیادی ایجاد میکنه. ضربه اوشیرو موواشی رو اجرا کن. اوشیرو موواشی رو با کف پاتو نباید بزنید، فقط ته پا بخوره. این ضربه اگر به سر صورت بخوره که میتونه داغون بکنه حریف یا مهاجم رو، به خصوص اگر به قسمت گیجگاهی بخوره، به قسمت پروانه‌ای بخوره، میتونه باعث بیهوش شدن، حتی باعث ضربه مغزی شدن بشه. این ضربه اگر از بغل به گردن بخوره میتونه باعث بیهوش شدن باشه. اگر نیرو خیلی زیاد باشه، کسی که میزنه خیلی ماهر باشه و حالا بستگی باز به اون شخصی که داره ضربه میخوره داره، میتونه حتی باعث شکسته شدن گردن هم بشه. برای قسمت‌های سر و صورت بسیار بسیار این ضربه تخریبگره و کیوکوشینکارها هم توی اجرا کردنش مهارت‌های خیلی خوبی دارن به نسبت رشته‌های دیگه‌ای که حالا من کار کردم. خب حالا ضربه دیگه‌ای که گفتم باز توی این دسته هست، توی این شماره ما هست، ضربه اوشیرو کاکتوگری هست. توی این ضربه ما پنجه رو به سمت داخل جمع می‌کنیم و فقط با ته پامون ضربه رو وارد می‌کنیم. شاید در ظاهر که می‌بینید ببینید کف پا هم داره می‌خوره، اما اون نیروی اعمال نمی‌کنه. فقط ته پامون داره میشینه. چون وقتی پا رو میدیم به سمت بالا باز ضربه میشینه، ممکنه کف پا رو ببینید توی ویدیو می‌خوره. شما فقط باید با ته پاتون اون نیرو رو به بدن مهاجم وارد کنید. این ضربه اگر به قسمت آبگاه وارد بشه، کاملا حریف یا مهاجم رو از کار میندازه. اگر به قسمت جناق باز وارد بشه، اگر ضربه رو دقیق بزنید، با نفوذ بزنید، میتونه باعث خرد شدن بشه. اگر به قسمت گردن بخوره میتونه باعث مرگ بشه. اگر به قسمت سر و صورت بخوره، قطعاً حریف یا مهاجم رو از کار میندازه، میتونه باعث بیهوش شدن بشه، باعث خرد شدن فک بشه، خرد شدن بینی بشه، باعث خرد شدن حتی گردن بشه. خب یک بار دیگه ضربه رو اجرا کن به این حالت. برای قسمت بالاتر اجرا کن. بزن، سریع بزن. نترس. خب به این حالت. خب بریم سراغ ضربه دهم. ضربه کایتن. کایتن انواع مختلفی داره. ما اینجا می‌خوایم به اوشیرو موواشی کایتنگری بپردازیم. این کایتن توی حالت اجرای اوشیرو موواشی اجرا میشه. پا از بغل میاد به صورت دورانی وارد میشه. حالا گاهن از بالا به پایین هم این ضربه رو اجرا میکنن. اشتباه نیست. خب پس کایتن اوشیرو موواشی گری. این ضربه رو اگر درست و دقیق بزنید وحشتناکه. اصلا تخریبش بیش از حده. شما توی هیچ رشته دیگه‌ای نمیتونید این ضربه رو ببینید، مگر اینکه حالا از کیوکوشین گرفته باشن و مثلا روش تمرین کرده باشن و اجراش بکنن. من که توی هیچ رشته‌ای ندیدم، با اینکه سال‌ها دارم کار میکنم و مختص کیوکوشین کارهاست. خب کیوکوشین کارها چون بدنشون ضربه‌خوری بالایی داره، میتونن برن نزدیک وایسن، هر چقدر بضربه بخورن براشون مهم نیست، بهش عادت دارن و اذیتشون نمیکنه، آسیب زیادی روی بدنشون ضربه‌ها ایجاد نمیکنه و میتونن وایسن از نزدیک مبارزه کنن. خب وقتی میتونن از نزدیک مبارزه کنن، یعنی میتونن ضربه‌های خیلی خوبی رو مثل همین کایتن اوشیرو موواشی رو اجرا بکنن. خب ضربه رو اجرا کن به این حالت. دوباره بیا از این سمت حالا بزن. ببینید
این ضربه با قسمت ته با کاکتو وارد میشه که بسیار بسیار تخریبی‌گره. اگر از بغل بخوره تو قسمت گیجگاهی، تو قسمت پروانه‌ای، میتونه باعث یک شوک خیلی خیلی عمیق به مغز بشه. اگر به قسمت فک بخوره میتونه باعث خورد شدن فک بشه، باعث بیهوشی بشه. به هر جای سر بخوره بسیار تخریب‌گره. اونقدر ضربه سنگینه، اینقدر تخریب‌گره که به هر جا بگیره کاملا مهاجم یا حریف رو از کار میندازه و حتی ممکنه که باعث شکسته شدن گردن هم بشه اگر به یک فرد معمولی بخوره. حالا توی افراد رزمی کارم باز احتمالش هست. خب 10 تا ضربه قدرتمند و تخریبگر کیوکوشین رو با هم دیگه بررسی کردیم و شما رو باهاشون آشنا کردم. اگر باز دوست داشتید که از این نوع ویدیو بسازم، برام توی قسمت نظرها بنویسید تا با ضربه‌های بیشتری از کیوکوشین کاراته یا سبک‌های دیگه‌ای که کار کردم آشناتون کنم. اگر این محتوا برات مفید بود، برات جذاب بود، ممنون میشم که با لایک و نظر دادن از من حمایت کنید تا محتوای بیشتری برات بسازم. جاوید باشید.